شعر برای شما به خوانش میگیرم. امیدوار هستم که گوش بدید. وقتش رسیده بهر عدالت دعا کنیم، از لطف و مهر نوک زبانی حیا کنیم. گفتار نیک و نیک سرشتی مرام خود، دامان دل ز مکر و رذالت رها کنیم. گر تاجدار و تاجیکیم و آریاییم، گر تاجدار و تاجیکیم و آریاییم، باید برای میهن خود جان فدا کنیم. ما را چه فرصت است در این عمر درگذر، باید قلوب خویش ز ظلمت دوا کنیم. باید که زنده داشت امید دل فگار، باید که زنده داشت امید دل فگار. دامان یاس و بخل و عداوت رها کنیم. از آب و نان کس نپرسیم لقمه، از نان و آب کسی نپرسیم لقمه. ما آب و نان خویش به مهنت عطا کنیم. علت تو را چی هست که خوبی نمی کنی؟ علت تو را چی هست که خوبی نمی کنی؟ ما خوبی های خویش ز بهر خدا کنیم. ما خوبی های خویش ز بهر خدا کنیم. یک جهان سپاس.